امشب در 24 سرنوشت همه دیکتاتورها سرنگونی و انقراضه. باز چی صداتو کشیدی سرت؟ باید تفاز یا سیدی؟ ملت‌ها بیدار شدن. حمید فرخ‌نژاد بازیگر سینما علی خامنه‌ای رو بیمار روانی و همتراز با فرعون و استالین خونده. رویارویی کم سابقه هنرمندان با جمهوری اسلامی. ادامه واکنش‌ها به اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل. شبکه NBC گفته انتخاب ایران در این کمیسیون از اول هم با رأی مخفی بود. و درخواست پارلمان آلمان برای حمایت بیشتر از معترضان ایرانی. نام سپاه پاسداران به فهرست گروه‌های تروریستی اضافه بشه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. حمید فرخ‌نژاد بازیگر سینما با انتشار پستی در اینستاگرام علی خامنه‌ای رو بیمار روانی خطاب کرده. فرخ‌نژاد با مقایسه خامنه‌ای با فرعون و دیکتاتورهایی مثل فرانکو، استالین و موسولینی گفته عاقبت همه دیکتاتورها در سرنگونی و انقراض مشترکه. قطب‌الدین صادقی کارگردان تئاتر هم با رد خواهش وزیر ارشاد برای شروع دوباره فعالیت هنرمندان گفته اقلیتی در جامعه اکثریتی رو انکار میکنه و علاوه بر اون جونشون رو میگیره و کوتاه نمیان و قدمی برای آشتی بر نمیدارن و فکر میکنن با خشونت میتونن مسئله رو حل کنن. همینطور اسدالله امرایی مترجم آثار ادبی هم با اعتراض به صدور حکم اعدام برای محمد مهدی کرمی از مقامات جمهوری اسلامی خواسته تا به زندگی احترام بذارن. شبنم طلویی بازیگر از سان فرانسیسکو با ماست. خانم طلویی ممنونم که به برنامه تشریف آوردید. یک واکنش‌های بی سابقه‌ای داریم از هنرمندان می‌بینیم. به نظر میاد که یک پرده‌ای افتاده بین حاکمیت و هنرمندان، حتی اونهایی که در داخل ایران فعالیت می‌کردن یا دست کم تا همین اواخر فعالیت داشتن. سلام میکنم به شما و به مخاطبینتون آقای فرحزاد عزیز. بله دقیقاً همین که شما میگید پرده‌ای واقعاً افتاده و البته هنوز تا کامل افتادن این پرده به نظرم راه زیادی هست. شاید هم به خاطر اینه که خیلی هنرمندا در ایران دارن تهدید میشن و حالا اگه خواستید یک کوچولو راجع به اونم میشه صحبت کرد. ولی هر یک هنرمندی که میاد و شروع میکنه به صحبت کردن تأثیر بسیار بسیار مهمی داره و همینه که اون حاکمیت و اون نظام سعی میکنه که اینها رو با تهدید و فشار همجور ساکت نگه داره. ولی همه اینا اتفاقات خیلی فرخنده‌ایه، چون معمولا در جوامع یه ذره آزادتر هنرمندها به عنوان افراد روشنفکر جامعه مسیری رو میان برای جامعه تعیین میکنن و پیشرو صفایی هستن تو جامعه ما. همیشه مردم جلوتر دارن از هنرمندها حرکت میکنن و بهشون یادآوری میکنن که میشه جسارت هم داشت و حالا هنرمندا دارن نشون میدن بخش زیادیشون که از جنس مردم هستن. گفتید بیشتر توضیح بدید؟ بله یک لحظه صدای شما قطع شد. فکر کنم راجع به تهدیدها شما سوال کردید. بله ببینید من یکی از کسانی هستم که سالهاست که میرم و چه در نمیدونم موقعی که فیسبوک بود چه در همین اینستاگرام هر بار که اتفاقی در ایران افتاده رفتم و گفتم که منتظر چی هستید، مخصوصا شمایی که بین المللی شده هستید. فرق میکنه با کسی که تازه کارش رو شروع کرده. دوستانی داشتم که یادمه در آبان اومدن و به من گفتن که چه بر سرت اومده که انقدر خشم. گفتم هیچی به سرم نیومده، فقط دارم میگم اونهایی که از شما امضا میگیرند رو دارن میکشن. به این فکر بکنید. الان اون عزیزانی که اون موقع به من گفتن چه بر سرت اومده امروز از صداهای بلند مردم هستن و این خیلی خوشحال کننده است. اما در کنار این عزیزانی هم هستند از هنرمندان در داخل ایران که میان و توضیح میدن که چگونه دارن اینها رو تهدید میکنن، چگونه اینها رو میبرن، از بعضی هاشون در واقع نشوندنشون و حتی بهشون دادخواست محاربه نشون دادن. صحت و سقم این با عزیزان داخل ایران هست که این آثارها رو دارن میبینن. فقط منتقل کنندم عده زیادی تهدید شدن به اینکه عکس‌های خصوصیشون از روابط شخصیشون یا فیلم‌هایی که ازشون بدون آگاهی اینها در روابط بسیار شخصیشون گرفته شده اینها رو نشون خواهند داد اگر بخوان استوری بذارن یا با مردم همراهی بکنن. کسانی هستن که حتی فرزندشون آسیب دیده رفته در تظاهرات، اینا رو بردن در بیمارستان داره جراحی میشه، نمیان حرف بزنن. من میخوام آقای فرحزاد اینجا از این فرصت استفاده بکنم
کنم و بگم که درسته که مردم پیشگامن و دارن آسیب‌های بیشتری می‌بینند، اما سکوت شما هنرمندان عزیز که دارید تهدید میشید یک صحه‌ای است بر آزار و بر صدا خفه کنی که اونها دارن بر دهان شما میگذارن. در یک زمانی من یادم آقای نتانیاهو اومد یه حرف عجیب غریبه، حالا خیلی بی ربطی زد که گفت در ایران مردم نمیتونن شلوار جین بپوشن و من یادمه که چگونه هنرمندها بخش زیادیشون که خیلی هم معروف بودند اومدن و فیلم‌هایی گرفتن که به ایشون اثبات بکنن که میتونن با شلوار جین حرکت بکنن. امروز دیگه اون کسی که میخوان جلوش بایستن آدم خارجی نیست و مسئله شلوار جین نیست، مسئله جان انسان هاست و مسئله جان حتی عزیزان خودشونه. اگر کسانی مثل خانم هدیه تهرانی، مثل هنگامه قاضیانی، مثل بقیه عزیزانی که داخل ایران هستن یا اونایی که در خارج از ایران هستن صداشون رو بلند بکنند، طبیعتاً اون وقت اون صدا خفه کن دیگه کارکرد خودش رو نداره. خانم طلویی، بسیاری از هنرمندان حتی اگر در گذشته از حکومت حمایت نمی‌کردند، همونطور که عادی کارهاشون رو منتشر می‌کردند، به عادی سازی بالاخره حکومت هم تا اندازه کمک شاید می‌کرد. مقصودم این هستش که به نظر نمیاد که حکومت هم کاملا احساس بی‌نیازی از هنرمندان میکنه و شاید به همین دلیل هست که وزیر ارشاد از هنرمندان خواسته که کارهاشون رو دوباره شروع بکنن، از اهالی موسیقی خواسته که دوباره فعالیتاشون رو شروع بکنن. ولی می‌بینم بسیاری از کسانی که حتی مجوز دارن، مثلا در صفحه اینستاگرام سیرمان خسروی الان دارم می‌بینم که حتی او هم داره اعتراض میکنه و میگه که شرایطی نیستش که ماها برگردیم و دوباره کارهای عادیمون رو انجام بدیم. چقدر به نظرتون این فشاری که هنرمندان دارن میارن و این عدم بازگشتشون به شرایط عادی میتونه برای حکومت هزینه سنگینی داشته باشه؟ ببینید بیشک خیلی هزینه داره، به خاطر اینکه هنرمندانی که مشخصا هنرمندانی هستند که سخنگوی حکومتن، اونا که تکلیفشون معلومه جایی پیش مردم ندارن، اونهایی که اتفاقا میکروفون‌های مجانی حکومت نیستند و اتفاقا متفاوت هستند رو حکومت بهشون خیلی نیاز داره که حالا بیان کار بکنن و بخواد روی اینا مانور بده و بگه که ببینید ما حمایت اینها رو داریم که اتفاقا اینا حتی در رأس حکومت بارها اومدن در صحبت‌های گفتن حتی اگه مخالف ما هستید اشکال نداره ولی به خاطر ایران، یعنی با این برچسب‌های وطن پرستی حتی خواستن افرادی رو جذب بکنن که موافق اون سیستم و اون حکومت نیستن. بنابراین هنرمندانی از جمله آقای دکتر قطب‌الدین صادقی که گفتید واکنش داشتن یا بقیه یا آقای سیروان خسروی، کسانی که در ویترین حکومت قرار ندارن و اتفاقا حکومت میخواد ازشون استفاده بکنه، وقتی میگن نه خیلی برای اونا آسیبش و ضررش بیشتره. بنابراین بیش باد تا جایی که میشه این نوع مخالفت‌ها از جانب هنرمندان. ممنونم از شما. شبنم طلویی، بازیگر از سان فرانسیسکو. واکنش‌ها به حذف جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن سازمان ملل ادامه داره. شبکه NBC با اشاره به مقام ایران در فاصله جنسیتی در لیست سازمان ملل که از بین 146 کشور در مقام 143 قرار داره نوشته انتخاب ایران در این کمیسیون از اول با رأی مخفی بوده. سناتور ریک اسکات هم از حزب جمهوری‌خواه در گفتگویی با آرش علایی همکارم گفته اخراج جمهوری اسلامی از این کمیسیون گامی برای پاسخگو کردن ایران برای نقض حقوق بشره. فکر می‌کنم ما باید هر کاری از دستمون برمیاد انجام بدیم تا جمهوری اسلامی رو برای نقض حقوق بشر پاسخگو کنیم. رفتار ایران با شهروندانش نفرت انگیز و شرم‌آوره و من خوشحالم حداقل یک نهاد اونها رو موظف به پاسخگویی کرد. همه ما باید بیایم و هر کاری میتونیم انجام بدیم. دولت بایدن باید اونها رو برای اقداماتشون پاسخگو کنه. ما اینجا در ایالات متحده حقوق بشر و دسترسی به آزادی‌های اولیه و اساسی رو محترم میشماریم و باید برای برقراری اون در سرتاسر جهان مبارزه کنیم. در همین حال نشریه واشنگتن اگزامینر هم در مقاله از سیاست دولت بایدن در قبال اعدام معترضین به شدت انتقاد کرده. این مقاله بایدن رو متهم کرده که چشمش رو به اعدام معترضین توسط حکومت جمهوری اسلامی بسته. خود آرش علایی همکارم از کنگره با ماست. آرش بیشتر به ما بگو در مورد واکنش‌های دیگر در کنگره و همینطور مطبوعات به اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن. ببین مطبوعات بیشتر فقط به گزارش این مسئله پرداختند. یک بخشی از دولت ها آمریکا مخصوصا اونایی که جمهوری خواه هستند
معتقدن که خب خیلی واضح هست که جمهوری اسلامی چگونه با زنان رفتار میکنه. اینکه از کمیسیون حقوق اخراج شده درسته که در تاریخ سازمان ملل متحد همچین چیزی بی سابقه هست که بیان کشوری که عضو شده است رو بندازن بیرون، اما واقعیت اینه که اون مقداری که در مطبوعات آمریکا و در دولت آمریکا به سازمان ملل اعتماد با بقیه دنیا متفاوت است و این کار هم همونجور که شما از سناتور اسکات شنیدید از حزب جمهوری خواه تنها یک قدمه که دولت بایدن باید انجام میداده به بقیه کشورها. خود جمهوری اسلامی میگوید که این کار توسط دولت آمریکا طراحی شده است. این کلماتی که اونها استفاده میکنن مبنی بر اینکه اینها واقعیات در ایران نیست و این یک حرکت سیاسی است که خودش نشان دهنده این است که الان جمهوری اسلامی به چه بنبستی خورده است. در یک کمیسیونی که به گفته شبکه NBC اون رأی داده بودن به جمهوری اسلامی از طریق رأی مخفی این کار رو انجام داده بودن، زمانی که جمهوری اخراج شد این رأی یک رأی بود که ما میدونیم که دقیقاً کدوم کشور رأی مثبت داده است و منفی نشان است. ابتدا نشان از این است که جمهوری اسلامی تلاش داشته بخواد عضو این کمیسیون بشه، احتمالاً برای اینکه می‌خواست دروغ‌هایی که در مورد اتفاقاتی که در داخل ایران میافتد اون دروغ‌ها رو در خارج بیاد و ادامه بده. در ایران گل و بلبل است و دومیش این نشان دهنده شکست جمهوری اسلامی در عرصه دیپلماتیک است که حتی اون کمیسیونی که انتخاب کرده بودند ابایی نداشتن که بذارن به صورت همه ببینن وقتی که جمهوری اسلامی را از این کمیسیون اخراج. به نظرم دولت بایدن هیچ کاری انجام نداده. اعدام‌ها باید متوقف بشه. بازجویی و دستگیری معترضان باید متوقف بشه. دولت بایدن باید برای حمایت از حقوق بشر در سرتاسر جهان دست به کار بشه. ایران میخواد به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه و در این صورت دنیا و به خصوص یکی از متحدان ما رو در موقعیت وحشتناکی قرار میده. دولت بایدن باید بفهمه که وجود رژیم جمهوری اسلامی برای شهروندان ایالات متحده مضره. آرش، شاید اگر نه هم اندازه حتی بیشتر از کنگره جایی که اهمیت داره طبیعتاً کاخ سفید هست و دولت آمریکا، اینکه چطور با جمهوری اسلامی برخورد بکنه و چه اقدامات بیشتری انجام بده برای همراهی با معترضان. واشنگتن اگزامینر هم که امروز مقاله نوشته بود بیشتر انتقاد خودشو متوجه گفته بود که من عذرخواهی میکنم آرش، ارتباطمون خیلی منقطع هست و حرف تو رو به سختی میشه شنید، هر چند ثانیه در میان قطع میشه. من از تو عذرخواهی میکنم، امیدوارم بتونیم در ادامه برنامه به تو بازگردیم. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا، ممنونم. صحبت‌های ریک اسکات رو شنیدید، سناتور جمهوری خواه از ایالت فلوریدا با همکارم آرش علایی. محمد علی کامفیروزی وکیل تعدادی از زندانیان سیاسی از جمله نیلوفر حامدی و الهه محمدی خبرنگاران بازداشتی روز چهارشنبه 23 آذر بازداشت شده. محمد علی باقرپور گفته موکلش زمانی که برای پیگیری پرونده موکلانش به دادسرای اوین مراجعه کرده بود بازداشت شده. کامفیروزی 2 سال پیش به حکم دادگاه انقلاب شیراز به اتهام توهین به رهبری به 2 سال حبس تعلیقی محکوم شده بود. محمد علی کامفیروزی 6 سال قبل که دانشجوی دکترای حقوق و از فعالان دانشجویی بود در یک جلسه خطاب به علی خامنه‌ای صحبت‌هایی کرد که بازتاب زیادی داشت. این سخنان به او شهرت داد اما همزمان به گفته بسیاری باعث شد در رصد امنیتی سازمان اطلاعات سپاه قرار بگیره. رهبر انقلاب، من 3 ساله بودم که پدرم تو عملیات کربلای 5 تو شنامچه شهید شد. یقین دارم که اگر خدای نکرده روزی هر قدرت خارجی حتی گوشه چشمی به این گربه این ایران داشته باشه، قطعا اولین کسی خواهم بود که در دفاع از تمامیت ارضی و کیان این نظام به مرزها میرم. من ضمن اعتقادی که به دیدگاه‌های حضرت عالی تو عرصه‌هایی مثل استکبار ستیزی یا عدالت اقتصادی دارم، با برخی از نظرات حضرت عالی در زمینه سیاست داخلی و یا عملکرد برخی نهادهای زیر مجموعه حضرت عالی اختلاف نظر دارم. برای ما که دلبسته انقلاب اسلامی هستیم، یکی از مهمترین وجوه تمایز نظام در مقایسه با اسلام ارتجاعی حاکم در برخی کشورهای منطقه الگوی تعامل با منتقدینه.
رهبر انقلاب، من میدونم که هستن کسایی در جامعه که وضعیتی مشابه من دارن، اظهار نظر و انتقاد رو هم امر به معروف و وظیفه خودشون میدونن، ولی متاسفانه این مسئله مستمسکی برای برخی تنگ نظری ها و محدودیت ها و برخوردهای غیر قانونی در فضای سیاسی اجتماعی شد. آقای خامنه‌ای، خونه پدر من روی این خاک ریخته شده، من نمیتونم این خاک رو ول کنم، نمیتونم بی تفاوت باشم. شما بفرمایید. من واقعا خواهشم از حال اینه که شما بفرمایید شیوه تعامل با من و امثال من چی؟ السلام علیکم. از آغاز اعتراضات سراسری علیه جمهوری اسلامی نیروهای امنیتی دست کم 17 وکیل مدافع رو بازداشت کردند. حسین رئیسی وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کالتون از تورنتو با مساق رئیسی آدم گمانش اینه که دیگه در تنگناهای حقوقی دست کم یک وکیل باید آزادی عمل داشته باشه، ولی وقتی خود وکیل ها رو هم بازداشت میکنن واقعا دست آدم به کجا میتونه بند باشه؟ بله، این در حقیقت بخشی از نظامی هست که به بنبست میرسه و وقتی که نمیتونه شفافیت حقوقی داشته باشه در برخورد با معترضین، از یک طرف نمیتونه حقوق معترضین، اعتراضات معترضین رو بر بتابه، از طرف دیگه نمیتونه مسیری رو تشکیل کنه که معترضین بتونن پاسخ روشنی دریافت کنن. خب طبیعی است که ما مکانیزم های سیاسی اجتماعی رو دست دادیم و حکومت در واقع به این خشونت تمام عیار روی آورده و میخواد از طریق خشونت اعتراضات رو کنترل کنه. خب طبیعی است که این خشونت وقتی قوه قضاییه در اختیارش هست، وقتی که نظام دموکراتیک نیست، قوه قضاییه غیر مستقل هست، اجازه نمیده که وکیل هم بتونه نقش خودش رو ایفا کنه تا بتونه یک اعتماد عمومی وجود داشته باشه، یک تعامل و تعادلی بین حقوق مردم، حقوق کسانی که ممکنه بازداشت بشن و حاکمیت که ادعای حق خودش میکنه به وجود بیاد. این تعادل رو نظام سرکوب و در حال ماهیت جمهوری اسلامی که در واقع یک ماهیتی است که سرکوبگر هست، ماهیتی است که انتقاد را نمیپذیره و در واقع کشور را به مسیر فلاکت برده. فلاکت حقوقی و فروپاشی حقوقی هم مزید بر علت شده که الان باش مواجه هستیم. یه نکته وحشتناک دیگری که این روزها بسیار شاهدش هستیم اینه که در مواردی وکلای تسخیری خودشون نقش دادستان رو هم بازی میکنن. این پیش بینی میشد. من وقتی که خودم وکالت میکردم ماده 187 قانون برنامه سوم تصویب شد و در همون زمان هم من تذکر دادم و البته بسیاری از اساتید حقوق و حتی قضات دادگستری، حتی قضات دیوان کشور و تذکر دادن که این غلط هست که یک نهاد موازی تحت کنترل حاکمیت برای وکالت درست بشه. اون همونجا تذکر ما این بود که این نهاد در آینده ابزاری میشه برای سرکوب و واقعا هم شده. یعنی وکلای اختصاصی وابسته به سیستم درست شده. از در دادگاه انقلابی که سراپا خطا هست و سراپا بی‌عدالتی است به اسم دادگاه وجود داشته و همچنان وجود داره. خب دیگه همه چی در خدمت سیستم هست. خب دیگه سیستم پلیس داره، سپاه داره، قوه قضاییه داره، وکیل هم که میتونست تا یه حدی در واقع اعتماد عمومی رو به دست بیاره وجود داشت، ولی اومده وکیل اختصاصی خودش درست کرده که اینا وکیل نیستن. نه اون دادگاه هستن، چون ما وقتی صحبت از دادگاه میکنیم تعریف و استاندارد داریم برای دادگاه وکالت و اون چیزی که امروز هست در واقع محصول مدرنیته جهانی است که جهان بهش رسیده و اصول دادرسی هم به همین ترتیب و جمهوری اسلامی همه اینها رو به ابتذال کشیده. یعنی ابتذالی که وارد وکالت کرده به تعبیر شما دقیقاً مثل نقش مأمور امنیتی وکیل تسخیری، نه همشون البته بسیاریشون نقش یک مأمور امنیتی بازی میکنه. چشمشون بر روی شکنجه موکلانشون میبندن، چشمشون بر روی نحوه رفتار میبندن، استانداردهای دادرسی عادلانه نقض میشه، اونا صداشون در نمیاد و نه تنها در نمیاد بلکه تشویق به اقرار میکنن، تشویق به سکوت خانواده
ادعا میکنن. اینها در واقع همون جایی است که جمهوری اسلامی موفق بوده در برنامه‌ریزی دراز مدت متاسفانه در عرصه وکالت و بخش عمده از وکالت رو به ابتذال خودش آلوده کنه، ابتذالی که در قوه قضاییه هست و ما همین ابتذال در قوه قضاییه هم داریم، نه همه قضات ولی همه قضات دادگاه انقلاب و اصلا استمرار وجود دادگاه انقلاب بعد از 44 سال یعنی ابتذال عدالت و ابتذال کشیدن دستگاه قضایی. همه اینا باید با هم بخوره دیگه. وقتی که چنین میشه باعث میشه که متاسفانه آقای کامفیروزی و بسیاری از همکارای ما دیگه دستگیر بشن و تحت فشار شدید باشن و همکارای ما نتونن داوطلبانه و به راحتی وظایف وکالتی خودشون انجام بدن و ترس و نگرانی داشته باشن از بازداشت شدن. الان هم بازداشت آقای کامفیروزی در حقیقت در این راستاست که سایر وکلا رو بترسونن و اجازه ندن که بتونن وظیفه قانونی خودشون و اون چیزی که به عنوان سوگند وکالت بهش سوگند خوردن رو اجرا کنن که پاسداری از حقیقت است. حوزه حقیقت کجاست؟ اونجاست که این محاربه ها، احکام محاربه، بازداشت ها، شکنجه ها، اینها همه مغایر با حقیقت و عدالت است و وکلا اولین افرادی هستند که بعد از بازجوها متوجه میشن شکنجه ها اتفاق افتاده، بی‌عدالتی اتفاق افتاده و میتونن باز کنن برای جامعه و حتی میتونن موجب اعتماد عمومی در جامعه بشن، ولی حکومت اینو نمیخواد. بنابراین وکیل الدوله برای خودش درست میکنه به جای اینکه وکیل المله ما داشته باشه. ممنونم از شما حسین رئیسی، وکیل حقوق بشر و استاد دانشگاه کالتون از تورنتو با ما. به دنبال آزادی سونیا شریفی، دختر 16 ساله اهل آبادان، جمعی از مردم این شهر جمعی از مردم این شهر استان ایلام پنجشنبه شب از او استقبال کردند و آزادیش رو جشن گرفتند. این نوجوان از حدود 1 ماه پیش بازداشت شده. بعد از اینکه خبرهای غیررسمی در مورد اتهام محاربه علیه او مطرح شد، یک نماینده حزب دموکرات مسیحی آلمان کفالت سیاسی این دختر 16 ساله رو بر عهده گرفت. ورودی شهر آبدانان، آزادی بانو شجاع آبدانانی 24/9/400. پنجشنبه نمایندگان مجلس قانونگذاری آلمان با برگزاری نشستی خواستار پذیرفتن کفالت سیاسی معترضان، ارسال پیامی واحد از سوی پارلمان آلمان به جمهوری اسلامی و قرار دادن نام سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی و همینطور حمایت روشن‌تر از معترضان در ایران شدند. در این نشست که با سخنرانی بعضی نمایندگان درباره وضعیت ایران همراه بود، کاوه منصوری، نماینده ایرانی تبار مجلس آلمان، با اشاره به پرونده حمید و فرزانه قره حسنلو که به اعدام و زندان محکوم شدن، گفت که رژیم ایران سعی داره مردم معترض رو وادار به سکوت کنه. این در حالیه که تا حالا 14 نفر از نمایندگان پارلمان آلمان هم با ارسال ایمیل به دفتر ایران اینترنشنال در برلین از بر عهده گرفتن کفالت سیاسی شماری از معترضان زندانی در ایران خبر دادند. بعضی از این نمایندگان با ارسال نامه به سفیر جمهوری اسلامی در برلین خواستار شفاف‌سازی وضعیت زندانیان مورد کفالتشون و همینطور دیگر زندانیان سیاسی شدند. بیش از 50 نفر از نمایندگان پارلمان آلمان در کارزاری ضمن عهدهدار شدن کفالت سیاسی معترضان سیاسی اعلام کردند همه تلاششون رو برای جلوگیری از قتل معترضان بر عهده خواهند گرفت. همکارم احمد صمدی با کارلوس کاسپر، یکی از نمایندگانی که کفالت سیاسی سامان یاسین رو بر عهده گرفته، گفتگو کرده و در ابتدا هدف از این کارزار رو از او پرسیده. اولا برای من مهمه که از این اعدام‌ها جلوگیری کنیم. به نظر من در این ساعت‌ها این مهمترین کاریه که میتونیم بکنیم. و دوم این که به ایران یک پیام نمادین ارسال کنیم که ما در آلمان اعتراضات مردم رو در خیابون‌ها می‌بینیم و طبعاً همه ما امیدواریم که ایران به صورت دموکراتیک توسعه پیدا کنه. ما به عنوان نمایندگان مجلس فدرال آلمان باید از این اعتراضات حمایت کنیم.
میدونید که جان افرادی که در اعتراضات اخیر در ایران بازداشت شدن در خطر هستش. به نظر شما چه اقدامات عملی میشه از طرف نهادهای اروپایی و همچنین دولت‌های اروپایی و به ویژه آلمان انجام داد تا ماشین سرکوب و ماشین کشتار رژیم جمهوری اسلامی رو در ایران متوقف کرد؟ برای تک تک موارد مهمه که اطلاع رسانی بشه و برای رژیم ایران روشن کنیم که نقض حقوق بشر و اعدام‌ها رو می‌بینیم و من هم تلاش می‌کنم که با بر عهده گرفتن کفالت سیاسی برای نجات جان زندانیان کاری کرده باشم. اتحادیه اروپا باید سپاه پاسداران رو به عنوان عامل اصلی سرکوب اعتراضات در فهرست گروه‌های تروریستی بذاره. این قدم مهمیه که باید برداشته بشه. من سوالم این هستش که در واقع چقدر نمایندگان پارلمان آلمان این طرح رو پیش میبرن که در واقع سپاه پاسداران که از نظر شما هم به عنوان یک عامل اصلی سرکوب‌ها در ایران هست در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بگیره؟ من از طرف حزب خودم میتونم صحبت بکنم. در حال حاضر یک حمایت همه جانبه وجود داره که سپاه تحریم و در فهرست گروه‌های تروریستی قرار بگیره. این فشار در روزهای آینده بیشتر هم خواهد شد. in den kommenden Tagen erhöhen. در نشست پارلمان آلمان یورگن تریتن از حزب سبسا سیاست‌های جمهوری اسلامی رو شیطانی خوند و یکی دیگر از اعضای بوندستاگ از دولت آلمان خواسته با فرستادن پیامی برای حکومت ایران روشن کنه که دورانش به سر اومده. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از آلمان، با مسابقه براتی یکم اول برای ما تشریح بکنید که این پذیرفتن کفالت سیاسی از منظر حقوقی معنیش چیه؟ خب این معنیش این هست که فردی که کفالت را قبول کرده در تمام مدتی که متهمی در بازداشته خودش رو با پرونده اون فرد مشغول میکنه، با وکیل اون فرد اگر وکیلی باشه در ارتباط هست، سعی میکنه از طریق سفارت جمهوری اسلامی در هر کشوری که هست ارتباط برقرار کنه با وزیر خارجه، با رئیس قوه قضاییه، چون به لحاظ پروتکلی اینجا افراد یا نمایندگان نمیتونن مستقیما با وزیری صحبت بکنن، باید این از کانال وزارت خارجه بگذره. و همین دلیل هم این نهادهای دیپلماتیک که اینجا هستن آدرس اول هستن. بعد هم اگر به نتیجه نرسن برمیگردن به دولت مطبوع خودشون گزارش میدن. همین امروز باز این کمیسیون دادخواهی پارلمان آلمان جلسه‌ای داشت که یک پتیشنی که با 64,000 امضا به این کمیسیون داده شده بود یک بار بررسی شده بود، امروز بررسی دوم است. در اونجا 11 خواست مطرح شده. این 11 خواست همون چیزهایی هم هستن که کسانی که کفالت کسی رو قبول میکنن سعی میکنن که این خواستهایی که در پتیشن آمده انجام بگیره، ولی به لحاظ عملی خودشون هم واقف هستن که این تاثیرگذاری مستقیم روحی روانی روی مردم، روی مبارزین ایران داره. به لحاظ حقوقی دستگاه اجرایی نداره که بخواد اون چیزی که میخواد عمل کنه، روی ارتباطات سیاسی سرمایه‌گذاری میکنه. از نظر دیپلماتیک چی فکر میکنید فشارش اونقدر کافی هست که جمهوری اسلامی رو وادار به عقب نشینی بکنه دست کم در مواردی از این پرونده ها؟ این فشار الان داره از طرف جامعه ایرانی به دیپلمات‌های آلمان و دیگر کشورهای اروپایی وارد می‌شود. همین امروز من یک لیستی به دولت آلمان، به وزارت خارجه آلمان و برای نمایندگان آلمان فرستادم. 41 نفر رو نام بردیم در اونجا که بنا به اتهاماتی که به اونها وارد آمده انتظار میره اونها رو هم به عنوان ملحد با حکم اعدام روبرو کنن. برای پیشگیری از همین مسئله همکنون سعی کردیم که این کار انجام بگیره. خب پشتیبانان زیادی داره یه همچین خواستی. خوشبختانه نسل جوان ایرانی که اکثرا هم در اینجا دنیا اومدن، الان 20 25 30 سال دارن حد اکثر، اینها بسیار بسیار فعالن، با دنیای سیاسی آلمان ارتباط خیلی خوبی دارن، با احزاب ارتباطات نزدیک دارن، حتی با افرادی که در حکومت هستن نزدیک هستن و اینو براشون گوش میکنن. من اگر بخوام با یک وزیر حرف بزنم باید 2 هفته 3 هفته احتمالاً وقت بگیرم، ولی این نسل جوانی که من میبینم امروز به فردا اینا رو پذیرا میشن.
این نشان از اون داره که الان حساسیت در دنیای دیپلماتیک اروپا بسیار بسیار زیاد شده. خب یه مسئله اضافه شده الان و اون این است که ما امروز عدد 18200 زندانی رو داریم. ما سعیمون در این هست که حداقل برای 50% از اینها میان این 27 کشور اروپایی که عضو اتحادیه اروپا هستند به اضافه 10 تا 15 کشور دیگری که عضو اتحادیه اروپا نیستن ولی جزو کشورهای اروپایی هستند در اتحاد سیاسی اروپا هستند، وکلای مجالس اینها رو استفاده کنیم به عنوان کفیل این 18000 نفر. یعنی ما چیزی در حدود 9000 نفر رو میخوایم حداقل 50% اینها رو در سطح اروپا براشون کسانی پیدا بکنیم که از وضع زندگی سیاسی اینا، بودنشون در زندانها، دادگاهانشون بتونن دنبال کنن و از اونها حمایت کنن. در نظر بگیر اگر 9000 وکیل مرتب به دولت ایران مراجعه کنن، هر روز به سفارتخونه‌های ایران، اصلا تمام دستگاه دیپلماتیک جمهوری اسلامی فلج میشه. ممنونم از شما. مهران براتی، کارشناس روابط بین‌الملل از آلمان. گروهی از خانواده‌های جانباختگان سرنگونی هواپیمای اوکراینی PS-752 همزمان با برگزاری سومین جلسه دادگاه رسیدگی به این پرونده در مقابل دادسرای نظامی تجمع کردند. هیچ کدام از 10 متهمی که در این دادگاه در حال محاکمه هستند مورد شکایت انجمن خانواده قربانیان پرواز PS-752 نیستند و فقط یک تصویر شطرنجی از چهره برخی متهمین که با لباس شخصی و نه لباس زندان در دادگاه حاضر شدن منتشر شده. خانواده‌های قربانیان دادگاه رو نمایشی مهندسی شده و برای مختومه اعلام کردن پرونده خوندن و برگزاریش رو محکوم کردن. مرزاد زارعی از خانواده قربانیان هواپیمای اوکراینی از تورنتو با ما. آقای زارعی، اول از همه واکنشتون چه هست به این دادگاه؟ به نام خداوند رنگین کمان، واقعیتش اینه که این دادگاه همینطور که گفتیم نمایشی هستش و اصلا صلاحیت رسیدگی به پرونده هواپیمای اوکراینی رو نداره. در حقیقت پرونده هواپیمای اوکراینی بایستی در یک دادگاه ذی صلاح یا بدون طرف یا در دادگاه بین‌المللی رسیدگی بشه یا در دادگاهی در فردای آزادی ایران. در رژیمی که سپاهش قاتل دادگستریش توسط قاتلین و زیر مجموعه این قاتلین منصوب میشه، نمیشه به دنبال عدالت و دادخواهی بود در این دادگاه. در مورد متهمانی که در این دادگاه دارن محاکمه میشن، آیا اطلاعاتی شما دارید؟ میدونید اصلا کی هستن؟ هیچ کدامشون کسی هست که احیانا خانواده هم به دنبال محاکمش باشه؟ در حقیقت تمام این 10 نفری رو که اینا اعلام کردن افراد دونپایه‌ای هستند که ما هیچ گونه اسامی اینها رو در بعضی از پرونده‌ها آوردن ولی به شخصه نمیدونم من. ولی چیزی که مهم هستش در پرونده هواپیمای اوکراینی کسانی که مسئول این جنایت هستن خود شخص رهبری هستش که دستور داره و سپاه اجرا کرده و شورای عالی امنیت ملی، مجموعه سپاه، فرماندهان سپاه، تمام این افراد کسانی هستند که مسئول این جنایت هستند. اسامی هیچ کدام از اینها نیستش. فرماندهان سپاه سلامی و حاجی زاده هستند که هیچ زمانی از اینها یاد نشده. اینه که تمام روندی رو که این دادگاه داره انجام میده به سوی عادی سازی و سرپوش گذاشتن در این پرونده هستش. اینه که باید بگیم در حقیقت کور خوندید. تا زمانی که پدران و مادران دادخواه هستند این پرونده و هواپیمای اوکراینی بلای جان شماست و ما شما را به دادگاه بین‌المللی یا در فردای آزاد ایران شما را دادگاهی خواهیم کرد. آقای زارعی، به دادگاه بین‌المللی اشاره کردید. جدای بحث
یک دادگاه احتمالی در یک حکومت دیگر در ایران، از منظر بین‌المللی شما بهتر از من میدونید این پرونده پیچیدگی‌های زیادی داره. در یک مقطعی حتی نزدیک شدن خانواده‌ها که در خود اوکراین پرونده رو باز بکنن، از این جهت که هواپیما ثبت در اوکراین بود، پرچم اوکراین رو هم میکرد، شاید محدوده غذایی میداشت اوکراین که اون هم دقیقاً همزمان شد با جنگ اوکراین و فعلا به جایی نمیرسه. چقدر امیدوار هستید که تمام این فشارهایی که شما و دیگر اعضای خانواده قربانیان دارن میارن یک راه حل حقوقی بالاخره در یک قلمرو قضایی یک جایی در دنیا پیدا بشه براش؟ متاسفانه همینطور که میدونیم در گذشته دولت کانادا بی‌نهایت مماشات کرده و از نظر ما خیانت کرده در پرونده هواپیمای اوکراینی. میتونست خیلی قبل از این پرونده رو به جاهایی ببره، به لحاظ اینکه آردی ما در دادگاه عالی اونتاریو چنین حکمی رو داریم و محکوم کرده جمهوری اسلامی و سران جمهوری اسلامی رو و حکم داده نسبت به این. میتونست دولت کانادا این شکایت رو در دادگاه‌های بین‌المللی انجام بده. می‌بینیم که دولت کانادا سر باز میزنه از باز کردن پرونده جناحی در کانادا. این شده که خانواده‌ها خودشون مستقل در عمل کردن و در دادگاه کیفری لاهه شکایتی رو در حال ثبت هستند. اینه که تمام این کارا رو بایستی دولت‌ها انجام میدادن، ولی متاسفانه ببخشید حرفتون رو قطع کنم، این شکایت فکر کنم ثبت شده همین الان، اینطور نیست؟ شکایت ثبت شده ولی هنوز دادستان‌ها قبول نکرد. بله هنوز قبول نشده یا در جریان نیستش، ولی منظورم اینه که اینها رو باعث دولت‌ها انجام میدادن، نه اشخاص یا انجمن یا گروه‌های خاصی. اینه که در حقیقت پیچیدگی‌های خودش رو داره، ولی چیزی که مهم هستش خانواده‌ها هیچ زمانی از دادخواهی یا به محاکمه رسوندن این مسئولین و جنایتکاران دست بر نخواهند داشت و این پرونده بلای جان آنها خواهد بود و ما تمام تلاشمون رو خواهیم کرد، تمام فشارهامون رو دوباره بر روی دولت کانادا خواهیم آورد. یکی از نکات کلیدی که وجود داره گذاشتن سپاه در لیست تروریستی هستش که دولت کانادا سر باز زده تا الانه و ما با توجه به اینکه به هر حال دادگاه عالی اونتاریو محکوم کرده و سپاه رو به عنوان گروه تروریستی قرار داده، ما دوباره این فشارها رو به دولت کانادا اضافه خواهیم کرد که قبول بکنه یک سپاه پاسداران باید جزء گروه‌های تروریستی قرار بگیره و پرونده هواپیمای اوکراینی باید دولت کانادا در مجامع بین‌المللی ببره و از شهروندانش دفاع بکنه. ممنونم. مرساد زارعی از خانواده قربانیان هواپیمای اوکراینی از تورنتو با ما. بر اساس گزارش رسانه‌های عربی و عبری در نتیجه حمله هوایی روز چهارشنبه 23 آذر به مواضع نیروهای سپاه و شبه نظامیان مرتبط با جمهوری اسلامی در نزدیکی شهر دیرزور در شرق سوریه دست کم 3 عضو سپاه پاسداران کشته شدند. رسانه‌های عربی و اسرائیلی ائتلاف ضد داعش رو عامل این حمله معرفی کردند. همزمان و ساعتی پیش از این حمله ارتش اسرائیل در اقدامی کم سابقه مسئولیت حمله ماه پیش به کامیونی حامل تسلیحات در میان کاروان کامیون‌های جمهوری اسلامی رو در مرز سوریه و عراق بر عهده گرفت. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم در مصاحبه با شبکه العربیه گفته که کشورش توانایی جلوگیری از دستیابی ایران به بمب اتمی رو داره. او در عین حال تاکید کرده اسرائیل بدون اجازه آمریکا از رسیدن جمهوری اسلامی به ساخت سلاح اتمی جلوگیری خواهد کرد. تامیر پوردو رئیس پیشین موساد در مصاحبه با ایران اینترنشنال گفته که او وحشت و هراس از سقوط رو در بین افراد حکومت در ایران می‌بینه. او در ادامه خاطرنشان کرده که کشورهای خارجی نمیتونن رژیم ایران رو سرنگون کنن و این فقط ملت ایرانن که به گفته او میتونن رژیم رو تغییر بدن. آقای تامیر پاردو رئیس پیشین موساد، سپاس از اینکه دعوت ما را پذیرفتید. اولین سوال این که شما در وظیفه خودتون وقتی که رئیس موساد بودید برخی از قیام‌های پیشین در ایران را דומבל کردید. تفاوت این خیزش این بار با پیش از این چه هستش؟ המחאה היום, כפי שאני רואה אותה מהתקשורת, היא מחאה של הדור הצעיר. آنچه که من در رسانه‌های عمومی از این اعتراضات می‌بینم این است که این قیام نسل جوان است.
خیزش نوجوانان و زنان ایرانی و البته مردان. آنها به این نتیجه رسیدن که آزادی که آنها به دنبال آن هستند و برابری حقوقی که آنها خواستار آن هستند با وجود این حکومت کنونی امکان پذیر نیست و برای همین آنها حاضرن که جان خود را به خطر بیاندازند و خطر زندانی شدن را به جان بخرند و به خیابانها بیایند و با همه خطراتی که آنها را تهدید می‌کند مقابله کنند و همه اینها برای آنکه چیزی را به دست بیاورند که هر انسانی در جهان خواهان آن است و آن آزادی، برابری و حقوق انسانی است. شما آینده این خیزش انقلابی در داخل ایران را چگونه می‌بینید؟ من بر این باور هستم که این یک روند است، جریانی که جرقه های آن را گاه از 10 سال پیش و حتی پیشتر هم دیدیم، اما امروز جور دیگری دیده می شود و جور دیگری هم به گوش می رسد و همچنین حکومت آن را به صورت دیگری هم می بیند. همین که هفته گذشته رژیم 2 معترض جوان ایرانی رو به دار آویخت نشان از ترس و وحشت حکومت از شما دارد و نشان می‌دهد که حکومت فهمیده است که این اعتراضات می‌تواند پایان رژیمش را رقم بزند. کسی نمی‌داند که این چه زمان اتفاق خواهد افتاد، اما این تنها به شما بستگی دارد، به شما که در خیابان‌ها هستید و اینکه چه تعداد از شما مردم به خیابان‌ها بیایید و تا چه حد ملت ایران حاضرند جان خود را برای آزادی در کف بگذارند تا در آخر سر کشورشان را آزاد کنند. اسرائیل به ویژه و در کل جهانیان چگونه میتونن در خیزش انقلابی مردم ایران کمک کنند؟ نه اسرائیلی و نه جهان، هیچ کدامشان نمیتوانند رژیم ایران را تغییر دهند. حکومت ایران را تنها ملت ایران میتواند تغییر بدهد. بدانید که هیچ کس جز خود شما در این رابطه نمیتواند به شما کمک کند. ما میتوانیم به شما روحیه بدهیم، میتوانیم از شما پشتیبانی کنیم، اما این ملت ایران است که باید برای آزادیش بجنگد. هیچ ملت دیگری برای آزادی ملت دیگری نخواهد جنگید. کسب آزادی در دستان شما و با اراده شما و با توانایی شماست و فقط به شما بستگی دارد. آیا اعتراضات و تظاهرات در ایران میتونه بر برنامه اتمی ایران هم تأثیرگذار باشه؟ אני מקווה שכן, אני מקווה שאיראן תתחיל להבין שבמקום להשקיע בתוכניות גרעין من امیدوارم که اینطور باشد و حکومت درک کند که به جای سرمایه گذاری برای ساخت بمب هسته‌ای و کمک به روسیه با دادن پهپاد به آنها برای کشتار و ویران کردن اوکراین، باید در اندیشه بهبود وضع اقتصادی و آزادی دادن به مردم برای گفتن آنچه که میاندیشند باشند. این برای ایران و برای همه دنیا بهتر است. اما من زیاد به این امید که آنها این کار را بکنند باور ندارم و ملت ایران است که در آخر کار باید خودش این کار را انجام دهد. آخرین پرسش، آیا پیامی برای ملت ایران دارید؟ آفرین بر شما، آفرین بر شما. شما ملت شجاعی هستید و تاریخ همیشه مردمان شجاعی را به یاد دارد که در ابتدا تنها بودند اما در آخر موجی از ملت را برای به دست آوردن آزادی همراه خود کردند. سپاس آقای تامیر پردو، رئیس پیشین سازمان امنیت خارجی اسرائیل موساد. برای شما صمیمانه موفقیت آرزو می‌کنم. بنیامین نتانیاهو هم در بخش دیگری از گفتگو با العربیه درباره اعتراضات سراسری ایران گفته این اعتراضات تهدیدی واقعی متوجه رژیم ایران کرده. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، با زمامداری دوباره آقای نتانیاهو به نظر میاد که ادبیات اسرائیل هم داره تغییر میکنه در مقابل ایران. چقدر فکر میکنید که بیش از گذشته اسرائیلی ها جدی خواهند بود در مقابله با جمهوری اسلامی؟ ببینید، دولت پیشین هم که احتمال میره هفته آینده کارش رو تمام بکنه جدی بود، منتها شیوه هایی که دو دولت، یعنی دولت گذشته و دولت آینده به کار میبرن با هم تفاوت بسیار آشکار داره. دولت آقای نفتالی بنت و یائیر لپید کوشیدن که در قفا در پشت درهای بسته دولت پرزیدنت بایدن رو متقاعد بکنن که گزینه دیپلماتیک یک واژه بی اثر و بیفایده است، ولش کنید
و گزینه‌های دیگر رو در نظر بگیرید. دولت آقای بایدن لجاجت به خرج داد و این کار رو نکرد. فقط اخیراً هست که گفتن گزینه دیگر، بعدش هم گاهی از دهنشون در رفت گفتن گزینه نظامی. آقای نتانیاهو فرد شجاعی است که در مخالفت با اقدام پرزیدنت اوباما برای امضای برجام به کنگره آمریکا رفت و در نشست مشترک مجلس نمایندگان و سنا قاطعانه گفت آقایان آمریکایی این کار بده، نکنید، برجام رو امضا نکنید و ما نتیجهش رو دیدیم. این تفاوت است. دوم این که آقای نتانیاهو از پیش از اینکه نخست وزیر بشه، یعنی من از 20 سال پیش صحبت میکنم، 19 سال پیش، قاطعانه گفته بود که اتم ایران یک خطر بزرگه. حتی کتابی در این زمینه منتشر کرد و سخنانش با روزنامه العربیه و تلویزیون العربیه بسیار جدی است. او اونجا تاکید کرد که ما قاطعانه جلوی اتمی شدن حکومت ایران رو میگیریم، حتی بدون اطلاع ایالات متحده و بدون کسب اجازه از اون دولت. البته اسرائیل و ایالات متحده یکم به هم نزدیک شدن در این زمینه. مانور مشترک هوایی اسرائیل و فرماندهی سنتکام بر فراز دریای مدیترانه نشان داد که ایالات متحده هم اکنون امکان گزینه نظامی رو مورد نظر قرار داده است. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. روزنامه هارتس از افزایش کمک‌های اطلاعاتی اسرائیل به اوکراین از طریق ائتلاف ناتو خبر داده. در این گزارش گفته شده این اطلاعات که شامل پرونده مفصلی از داده‌ها درباره پهپادهای ساخت ایران به ویژه شاهد 136 در سالهای پیش توسط سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل گردآوری شده و میتونه برای کشورهای عضو ناتو و سایر کشورها از جمله امارات متحده عربی، عربستان سعودی، ژاپن و استرالیا بسیار مفید باشه. هارتس همینطور به نقل از یک منبع دفاعی اسرائیلی گفته تصمیم ایران برای تأمین پهپاد و افزایش همکاری نظامی با روسیه یک اشتباه استراتژیک از سوی تهران و بهترین اتفاقی که میتونست برای روابط اسرائیل و ناتو بیفته. در همین حال به نوشته جروسلم پست، اسرائیل به همراه امارات متحده عربی، بحرین، مراکش در حال ساخت یک سازوکار ویژه برای مقابله با تهدیدات سایبری جمهوری اسلامی هستند. به نوشته این روزنامه علاوه بر این 4 کشور، نمایندگانی از عمان و کویت هم در این جلسات که 9 روز پیش برگزار شد شرکت کردند. درباره همکاری این کشورها با اسرائیل، بعضی از مقامات اسرائیلی این اتفاق رو یک همکاری تاریخی با یک دشمن مشترک خوندن. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن، اینجا در استودیو به ما پیوسته. آقای ندیمی، چطور می‌بینید این همکاری اطلاعاتی اسرائیل رو با ناتو؟ چون خود اسرائیل که طبیعتاً عضوی از ناتو نیست، روابطش هم با روسیه علیرغم جنگ در اوکراین کم و بیش حسنه نگه داشته، ولی داره در مورد همکاری‌های ایران به کشورهای غربی به اوکراین علل خصوص اطلاعات میده. بله، البته از سال 1994 اسرائیل یک رابطه مشارکتی با ناتو داشته، سفیر و همینطور وابسته نظامی در بروکسل داشته و خب خیلی علاقه‌مند هستش که این همکاری جدید رابطه‌اش رو با ناتو به سطح بالاتری ببره. میشه گفت که این نگرانی هنوز اسرائیل داره که این همکاری که با ناتو میکنه باعث ناراحتی بیش از حد روسیه نشه، نگران نتیجه‌ای که ممکنه در سوریه داشته باشه، اقدامات روسیه در سوریه علیه خلبانای اسرائیلی، استفاده از پدافند هوایی، نه همه باعث نگرانی اسرائیل هست. و حالا نتانیاهو هم اگر نخست وزیر بشه به خاطر دوستی نزدیکی که با پوتین داره و باید دید که چه تأثیری میتونه روی این رابطه داشته باشه. ولی به هر حال مسئله همکاری‌های نظامی جمهوری اسلامی با روسیه در اوکراین یه نکته‌ایه که بسیار مورد توجه اسرائیل هست و سعی خودش رو خواهد کرد که ایران و روسیه در این زمینه موفق نشن، تا جای ممکن سیستم‌های تسلیحاتی ایران در اوکراین شکست بخورن و خب کمک خودش هم از حدود 2 ماه پیش به اوکراین می‌کرد. 2 ماه پیش نیویورک تایمز مقاله نوشته بود که اطلاعات بیسیک به اوکراین داده اسرائیل در مورد این شاهدهای 136
و این اطلاعات جدید هم البته نمیدونم واقعا در نهایت چقدر میتونه تاثیر داشته باشه، به خاطر اینکه اوکراین الان به گفته خودش بیش از 300 تا از این شاهدای 136 و 131 رو سرنگون کرده، بعضیش هم سالم به دست آورده و اطلاعات خیلی جامعی داره و این در حقیقت یک نوع تبادل اطلاعات بین دو کشور میتونه باشه. و از طرف دیگه شاید اسرائیل اطلاعاتی در مورد سیستم‌های موشکی ایران، اون موشک‌های فاتح 110 که ایران قراره صحبتش هست به روسیه بده، به اوکراین بده و در زمینه پدافند موشکی شاید بتونن همکاری موثرتری داشته باشن با توجه به تمام ملاحظاتی که اسرائیل داره. ولی جالبیش اینه که علیرغم این رابطه نزدیکی که اسرائیل با روسیه داره، به نظر میاد در مورد ایران خیلی مستقیم نمیتونه مسکو رو متقاعد بکنه که اینقدر همکاری نکنید با تهران. بله نمیتونه، به خاطر اینکه مسکو به نظر میرسه روی رابطه استراتژیک خودش با جمهوری اسلامی خیلی حساب میکنه، روی تسلیحاتی که داره از جمهوری اسلامی دریافت میکنه حساب ویژه‌ای باز کرده و اون رابطه قدیمی هم که بین روسیه و اسرائیل بوده به نظر میرسه که در این زمینه تأثیری نداره. و از طرف دیگه هم خب شاید اسرائیل سعی بکنه به تدریج با بعضی کمک‌های مهمی که به اوکراین خواهد کرد این پیامو به روسیه بده که هر کاری دلش میخواد نمیتونه بکنه. ولی به هر حال روسیه و اسرائیل از نظر وزنه ژئوپلیتیکی با هم خب تفاوت بسیاری دارن و به همون ترتیب هم اون اصطلاحاً لیورج هایی که اسرائیل روی روسیه داره به همون ترتیب هم کمتر خواهد بود. ولی بعضی همکاری اطلاعاتی مثل اطلاعاتی در مورد مراکز تولید و مراکز انبارداری این درون ها در داخل ایران که اسرائیل ازشون اطلاعات کامل داره میتونه به اوکراین بده و اوکراین میتونه با روش‌های غیر مستقیم به اونا لطمه بزنه. اینا یکی از زمینه‌هایی که به نظر من میرسه که ممکنه اسرائیل واقعا بتونه به اوکراین کمک بکنه، وگرنه از نظر فنی من فکر می‌کنم اوکراین اطلاعات بیشتری داره. ولی در اوکراینی‌ها می‌بینید این بلند پروازی رو که بخوان خارج از مرزهاشون کاری بکنن؟ صحبت کردن، یه سری تهدیداتی رو کردن. همونطور که عرض کردم به صورت غیر مستقیم ممکنه، چون همین الان مثلا خاک روسیه رو هم بجز یکی دو تا مورد که گفتن تصادفی بوده حمله نمی‌کنه. چند مورد حملات خیلی جالبی کردن. در رسما نمیگن که هدف می‌خوان بگیرن. به هیچ وجه این کارو نمی‌کنن. اگر اتفاقی هم بیفته با همکاری اسرائیل یا بدون همکاری اسرائیل مسلماً مسئولیتش رو به عهده نخواهند. کوتاه اگر بفرمایید کلا چقدر این شاهد 136 ها پیچیده هستند که اصلا اسرائیل بخواد اطلاعاتی که بده به اوکراین که قابل توجه باشه؟ اینا فناوری خیلی پیچیده‌ای ندارن ولی از بعضی زمینه‌ها قابل توجه هستن. مثلا سیستم هدایت گیرنده‌های جی پی اسی که اینا دارن از 4 کانال موازی استفاده میکنن که ایجاد پارازیت روی اونها رو خیلی دشوار میکنه. شاید اسرائیل کمک‌هایی بتونه به اوکراین بکنه که بدون اینکه نیازی باشه اونا رو از زمین منهدم بکنن با سیستم‌های پدافندی بتونن روش اخلال‌های الکترونیکی ایجاد بکنن و اونا رو از مسیر خودشون منحرف بکنن. این نوع همکاری‌ها مسلماً میتونه کمک قابل توجهی به اوکراین باشه، ولی اوکراین به صورت روزافزونی داره در سرنگون کردن این درون‌ها موفق‌تر عمل می‌کنه. ممنونم از شما فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی اینجا در استودیوی ما در واشنگتن دی سی و ممنونم از شما که ما را همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از کاخ سفید به پایان می‌بریم.